سلام، امیدوارم صحت و سلامت و از همه گونه بیماری ها امین هستید و آزادی آنلاین را تماشا میکنید. امروز درباره فوت ناگهانی کرامت شریپوف حامی حقوق مهاجران تاجیک صحبت میکنیم که بسیاری از آنها را غمگین کرد. مراجعات های به تکرار برای بازگردانیدن مهاجران درمانده در مرزها و ژاله ویرانگر در پنجکن تو دیوشتی از ویدیوهایی است که همراه میبینیم. کرونا ویروس نو که همچنان در روسیه و تاجیکستان و دیگر کشورهای آسیای مرکزی گسترش می‌یابد، امکان نداده است مرزها باز شوند، هواپیماها دیگر باره به آسمان برگردند و هزاران نفری درمانده در اینجا و آنجا به خانه یا جای کارشان بروند. از جمله 10 نفر از مهاجران تاجیک که در مرز قزاقستان درماندند و مقامات مراجعت دارند که علاج کنند و آنها را به تاجیکستان برگردانند. ما مهاجرای تاجیک هستیم در گرانیس قزاقستان و میج قزاقستان و ازبکستان ایستادیم در گرانیس چرنایف که التماس و ما یک کمک رسانید که ما بر خانه ما رسیم. بچه‌هایی که هستن که من 2 ماه شده نه اشکمش میخورد نه میپوشد نه کار میکند، در همینجا خوابند، همش انتظاری سوی خانه دارد. التماس میکنیم که شما همین ما را یک کمک کرده رسانید. در پاسالس‌ها ها میرویم، پاسالس‌ها ها میگویند که ما نمیتوانیم در پگرانشنکو میرویم، پگرانشنکو میگویند که از پاسالس‌ها یک آدم بیاید که حقانی و پرستواتینی تاجیکستان از پاسالس‌ها باشد، ما شما را سر میتیم می‌پرسیم. اما یگان تاش نمی‌بود. در الماتی هم زنگ زدیم، در استانه هم زنگ زدیم. واقعا هر روز از ما کاربران زیادی میپرسند که راهها کی باز میشود، مرزها کی باز میشود، هواپیماها کی پرواز میکنند. هیچ چیزی در این باره معلوم نیست و اگر خبری بود حتما و پیش از همه از رادیو آزادی میشنوید. تو قهرمانی هستی که هیچگاه خدمت‌های تو از زبانی از یادی مهاجران بیرون نخواهد شد و همیشه نام تو و خدمت‌های تو همیشه در دل مهاجران تا ابد خواهد ماند. تو قهرمانی هستی که هیچ کس و هیچ کدام و هیچ شخصیت تا حال این خدمت‌های شایسته تو را نکرده است. الله قیامت تو را آباد گرداند و جایت را جنت. حالا درباره درگذشت کرامت شریپوف یکی از حامیان شناخته حقوق مهاجران تاجیک میگوییم که هزاران نفر را در روسیه و هم در تاجیکستان غمزده کرد. بعد از نشر خبر مرگ او هزاران نفر در وبسایت ما، صفحه‌های رادیو آزادی در اینستاگرام و فیسبوک نوشتند که درگذشت کرامت شریپوف تلفات بزرگ است و از مرگ این حامی حقوق بسیار غمگین شدند. کاربر با نام رام درباره کرامت شریپوف نوشته است: بهترین فرزند ملت امروز دنیای بی‌بقا را پدرود گفت. مرحوم کرامت بقایویچ تاجیک را اصیلش، جسورش، پاکدل و بی‌غرض، پاک وجدان، بهترین انسان، مبارز راه حق و حمایتگری ملتش برون از میهنش بود. میلیون ها تشکر برای تمام خدمت‌های بی‌حدود در نزد ملت. یادت بخیر برادر تمام تاجیکان اصیل و مخصوصا مهاجرین. کاربری که خود را مهاجر معرفی کرده است کرامت شریپوف را پیشوای مهاجران معرفی کرده و چنین گفته است: به خدا قسم این را شنیده گریه دارم. خدمتی که تو برای ما مهاجران کردی هرگز فراموش نمی شود و روز می رسد که خلق نام تو را از نو زنده می کند، زیرا قهرمان این ملت مظلوم مهاجر تو هستی. کاربر با نام نیک 1311 در صفحه رادیو آزادی در اینستاگرام با زبان روسی نوشته است: تاجیکان انسان بسیار ذکی، باسواد و خوب را تلف دادند. بسیار غم انگیز است که او این جهان را بسیار زود ترک کرد. کرامت شریپوف روز 9 می در شهر وحدت و بر اثر بیماری قلب درگذشت. برمیگردیم بعد دیدن ویدیوهای شما و سر میزنیم به پنجکن تو دیوشتیچ که ژاله در چند روز گذشته آنجا بیدادگری کرد. این ویدیو را که میبینیم از پنجکن فرستادند که شهر شاهد چنین ژاله سخت شده است. این ویدیوها را از ناحیه دیوشتیچ گرفتیم و مؤلف یکی از این ویدیوها از عاقبت ژاله برای کشاورزان میگوید.
و اگر مخالف نباشید در پایان برنامه یک گوشه زیبای تاجیکستان رو هم ببینیم. این ویدیو را از شهر وحدت فرستادن و گفتند فقط خواستند یک منظره زیبای نزد رودخانه کافرنیهان را به دیگران هم نشان بدهند. شما هم اگر ویدیویی دارید خبری به شماره که میبینید بفرستید. واتساپ، وایبر، ایمو و تلگرام داریم. وبسایتی که میبینید برای ارسال سوال و گرفتن خبرهای نو است. تا دیدار در برنامه دیگر.